تو سپیده‌دم تاریخ بازی‌های ویدیویی قبل از گرافیک‌های خیره کننده و دنیاهای عظیم دستساز فقط یک کاراکتر وجود داشت. نه یک قهرمان سینمایی، بلکه فقط یه نماد. یه علامت ادساین، یعنی خود شما، که تو آستانه یه دنیای بی‌انتها ایستاده بود. این داستان یه بازیه که فقط واسه سرگرمی نبود، بلکه اومد تا یه سنگ بنا رو بذاره. یه بازی انقدر تاثیرگذار که اسم خودش رو واسه همیشه به یه سبک هدیه داد و اون بازی چیزی نبود جز روگ. داستان ما برمیگرده به سال 1980 تو آزمایشگاه‌های کامپیوتر دانشگاه کالیفرنیا. دو تا دانشجو به اسم مایکل توی و گلن ویچمن مثل خیلی دیگه توی اون دوران شیفت نسل جدیدی از سرگرمی‌های دیجیتال بودن، یعنی بازی‌های ماجرایی متنی. تصور کنید یه بازی که هیچ تصویری نداره، هیچ گرافیکی، حتی هیچ حرکتی، و تنها راه ارتباط شما با دنیای اون بازی نوشتن بود. شما با تایپ کردن دستورات ساده مثل برو شمال یا چراغ رو بردار با بازی حرف می زدید و بازی هم با توصیف کردن محیط به شما جواب می داد. مشهورترین نمونه این سبک توی اون موقع بازی بود به اسم کلاسل کیو ادونچر یا ماجراجویی بزرگ غار و بازی شما رو با جملاتی شبیه به این به دنیای خودش می برد. شما توی هزار تویی از مسیرهای پیش در پیش قرار دارید، همه شبیه به هم. یعنی کل دنیای بازی با همه گنجا و خطراتش فقط توی ذهن شما یعنی پلیر ساخته می شد. سازنده های روگ عاشق این سبک بودن، ولی یه چیز همیشه جای خالیش حس می شد. اونا میخواستن نقشه رو ببینن و به جای اینکه بازی بهشون بگه توی یه اتاق هستن، میخواستن اون اتاق رو با دیوارا و درهاش روی صفحه نمایش خودشون ببینن. این ایده یعنی به تصویر کشیدن یه دنیای خیالی به شکلی ساده و قابل فهم سنگ بنای روگ بود. دنیای روگ با مساله‌ای ساخته شده بود که روی هر صفحه کلیدی پیدا میشد. نویسه ها و علائم. شما همون علامت ادساین بودید. دیوارا خطوط تیره و عمودی بودن و هیوله‌های بازی حروف الفبا. این زبان نمادین که از دل محدودیت‌های فنی اون دوران بیرون اومده بود، تخیل بازیکن رو به کار می‌گرفت و یه صفحه پر از نوشته‌ها رو به میدونی پر از خطر تبدیل می‌کرد. اما مهمترین و انقلابی ترین ایده روگ استفاده از ساخت و ساز تصادفی یا رندوم بود. کد بازی نقشه معمار نابغه رو بازی می‌کرد و با هر بار شروع یه سیاهچال کاملا جدید و غیر منتظره ساخته می‌شد. 26 طبقه بازی جای گنج‌ها، تله‌ها و هیوله‌ها هیچ وقت تکراری نبودن. یعنی دیگه نمی‌شد نقشه رو حفظ کرد و شما باید قوانین دنیای بازی رو یاد می‌گرفتید. هر سفر به دانجنز آف دوم که اسم دنیای بازیه، یه ماجراجویی تازه و غیر قابل پیش بینی بود. البته این تازگی همیشگی با یه قانون بیرحمانه همراه بود، یعنی مرگ دائمی یا پرمادث. توی روگ نه خبری از ذخیره بازی بود و نه جون اضافه. مرگ پایان قطعی بود. یعنی وقتی میمردید شخصیت و تمام پیشرفتتون واسه همیشه از بین میرفت و تنها راه شروع دوباره از صفر بود. این طراحی بیرحمانه یه تنش و استرس واقعی رو به بازی تزریق میکرد. واسه همین حتی کوچکترین پیروزی ها هم به دل پلیر میچسبید. هدف ساده به نظر میرسید. 26 طبقه پایین برو، گردنبند افسانه یندور رو پیدا کن و دوباره برگرد. ولی انجام دادنش هر چیزی بود جز ساده. روگ فرزند همون محیط دانشگاهی بود که تو اون به دنیا اومد و یه دانشجوی دیگه به اسم کن آرنولد کد منبع بازی رو بهینه‌تر کرد و اونو روی سیستم‌های عامل یونیکس آورد. همین کار باعث شد روگ از دیوارهای دانشگاه فرار کنه و توی شبکه اینترنت اون روزها پخش بشه. بازی خیلی زود پای ثابت کامپیوترهای دانشگاهی و تبدیل به یه اعتیاد مخفی واسه نسل جدید برنامه نویسا و دانشجوها شد. تأثیر این دوتا ستون اصلی طراحی یعنی ساخت تصادفی و مرگ دائمی باور نکردنی بود، تا جایی که بازی انقدر خاص و بنیادین بود که تبدیل شد به یه الگو. وقتی سازنده‌های دیگه شروع کردن به ساختن بازیایی با همین ایده ها، بازیکن‌ها تو انجمن‌های اینترنتی دنبال یه اسم واسه این سبک جدید میگشتن. ولی اسمی که انتخاب کردن ساده و گویا بود.
روگلایک یعنی روگ مانند یا شبیه به روگ. روگ فقط یه بازی نبود، بلکه یه زبون جدید توی طراحی بازی بود. این بازی پیشگام ایده‌ای بود که میگفت بهترین داستان‌ها رو همیشه سازنده‌ها نمی‌نویسن، بلکه بهترین داستان‌ها اونایی هستن که خود به خود از دل تلاش و ماجراجویی خود بازیکن شکل می‌گیرن. ولی میراث روگ فقط اسمش نیست که روی یه ژانر باقی مونده، بلکه تو هر بازی که شما رو برای زنده موندن به چالش میکشه زندگی میکنه. تو هر بازی که واسه عواقب کاراتون ارزش قائله و تو هر بازی که به شما قول ماجراجویی واقعا جدید رو میده. هر بار که دکمه شروع رو میزنید، روگ مثل یه روح تو کالبد اون ماشینه. معماری که میلیونا سیاهچال دیجیتال رو طراحی کرده. یه نماد تنها که به اندازه یه دنیا پتانسیل و امکان رو تو دل خودش جا داده.